دوستاوا قومای گل سلام. امروز میخواستم که قدش مکم درباره سیستم کست گپ دیم. چرا که ما همیشه دیسکشن موشه دیگه چای منی تی وی است مگه یار سیستم کی خرابیه تمامی مردم کست سیستم را کست بلیم منه و خاص طور پر اگر تو منی نوجوانی کی تو قدم خمیلی مطلب اسکول ختم منی نوجوانی تو قدک ولگ نظریات کست آشنا میشی دیگه بعض مردم کست ایتر یکم کنفیوژن هم است خاص طور پر بنی نوجوان دوستا چرا که ما خود موضوع دور تیر شدم از پیشم کست گفتم باز ریپیت کنم دیگه امزو خاطر در نظر ما کی مطلب دیگه دوستارم وقتی مطلب خاص طور پر نوجوان دوستار ما میگرم دیگه تر محسوس منم کی امو کنفیوژن کی ماز من یزو تیر شدم تا ما د کلیریتی رسیدم در نظر خود گال معلوم نه کلیریتی رسیده نه رسیده دیگه تر محسوس منم کی باز دوستامش پساوه خاص طور پر نوجوان دوستا دیگه امزو خاطر ویدیو رو گفتم یک جور کنم دیگه ما بگم که مطلب ما چطور از پوینت خود بدر کردم شاید کسی در درد از نوجوان دوستام کسی بخوره و شاید اونا یک چیز را کسی منیش فرق بیتنه او فرق ما بین سیستم و سیستم تینکینگ است دیگه وقتی که ما های اسکول ختم کرد میخوام کنفیوژن دوستا را ول کسی بگم دیگه وقتی ما های اسکول ختم کردی تازه کتاب خواندور کسی شروع کردی دیگه خاص طور پر زندگی نامه کسی ما زیاد میخوان و خاص طور پر اگر تو اردو میخوانی این کنفیوژن زیاد است منی اردو میڈیم کسی وجهش است که کتابایی که مطلب در 50 60 70 که مطلب منی پاکستان لکایش تا شاید 80 هم لکایش تا باشه خاص طور پر ادیبا که منی پاکستان است اونا کم انتر چپگرا بود در فارسی اور چپگرا گیا مثلا در انگلیسی اور کستا لیفتیست بود یا مطلب لیفت تینکر بود یا مثلا سوشلیست بود مثلا کستا چرکی زمان روس مطلب کولد وار دیگه ما نمیخوام دیتیلز دوارش بگم شما کافی که دوباره شیندین دیگه و یکی مثلا کس ایران شما شای شیندین که مطلب اونا دبلی افغانستان عمله که دست خاطر ازی که مطلب میخواستم اسلامایزیشن را کس روک کنه دیگه مز خاطر اونا کس روس کس کافی زیاد اینوست کرد دمنی افغانستان کس یک ملک فول دربدر و تباه شده کس اونا کس جور کرد بنیاداش واقعی اینفراستراکچر جور کرد سیستم شدت اپگرید کرد کس دمنیش کس خلقیار ما کس در روگب شمیستم دیگه روس اونچ کافی اینوست کرد کافی هم دینوانی بلد گفتی از نه کافی فوجاش کشتش اونچ کس کافی چیزا کس دیگه هم کس از لحاظی پیسه کس هم از لحاظ تایم کس هم از لحاظی اینترنشنل مطلب استیتس شد دیگه اون مطلب شما شیندین که مطلب دیگه او کافی هرت کرد مطلب سوویت یونین را بس در مقابل چه امریکا مثلا کس کافی کوشش کرد تو مطلب ریزی کی رو کنه منی پاکستان کستا اسلامایزیشن کستا شروع کردوش کنه که کافی اینوست کرده ولی مدرسه کستا حتی که فوجی را کستا منی فوجی جایر کستا زی پیش مثلا شما شیندین کار جای که فوجی بیرکار جای کوشش کرد مسجد جور کنه دیگه منی اینا دیگه شما گذرت گب از منی اگر اونایی که تریول کدار کس که شما بورن از منی کویتا برو بدرش منی دهاتا بون منی فول ریزه دهاتا کست شما میگن مسجد منی هر ریلوی پلتفرم درجه که ریلوی استیشن کروگ میشن تو مسجد منی فوجی بیرکاکش مبورن مسجد منی بازار خلاصه کست د سرکاری سرپرستی و بیرونی فندینگ هم کست هم مغرب کست هم عربی ملکا کست منی کست کافی دیستش دیگه مطلب شما تو کن منی ایران که اسلامی انقلاب مشه و شروعات که مطلب زیاد حلقه ایش دیست خور مطلب مغرب کست زیاد چیزا نکد یک ریزن چم کست اینمی بود که مثلا نا کست میخواست که دم رای روس روکش نه مطلب تالریت کرد مقصد گب از ماست باوجود انزی که مطلب تنشن من ایران و امریکا شروعات بود مطلب شما خبرن که منی سفارت امریکا که مطلب قبضه شد و گرفته شد مطلب کافی دیست خور حلقه ایش منی برای چیزا کست بل ایران کست یک ریزن چی بود مطلب نیست که مطلب تر گرو کنه لیکن کنتینمنت منیش بود لیکن ایتر مثلا شیر تباه نکرد همین که مثلا یال طالبان است دیگه شما کست قصیش خبرن که دیگه مغرب منیزی کست چیزیش است دیگه توخ کو یک از اینوستمنت خور مطلب کنسیل نه اینا بله پاش استادن دلار در یا رفته مثلا کست کوشش نگرد بر لجیتیمسی برایش کست جور کنه دیگه ریزن از خاطر از است که دیگه موتر که مطلب ماش مور گفتم که اینجا مثلا تو باید چیکار کنی که در لیولی کلان لیول کست منش ماینه مثلا یک بار مطلب ما کبز بله گپ خو ریزن از خاطر از کم بیکگراند دادم که برای بعض دوستا کست کلیر نبود برای زمان کست کافی کلیر نبود دیگه مطلب دزی دوران که اسلامایزیشن میشه یک ولوگی ازی لیفت تینکرا که منی پاکستان بود منی اردو میډیا ونه کست مو گپ شروع کدی دیگه نار کست صفایش کدی نار جارو کد منی پاکستان کست برو بدر کدم زوبات حساب کنی که ادبی پاکستان یا مثلا
टीवी प्रोडक्शन مثला कि हर चीज़ या फिल्म इंडस्ट्री मतलब हर चीज़ मतलब हिसाब कल्चरली पाकिस्तान काफ़ी डिक्लाइन कर बस चर की डोमिनेंट बुत सोच कस्ता लेफ्ट थिंकर्स कस्ता दबनी अदब ही पाकिस्तान कस्ता मने अदब ही पाकिस्तानी कस्ता बस हम खातिर नौजवान दोस्ता की अदबियात में खाना अदबियात उर्दू की ताज़ा आशना मुशा चर कि तू जेन इंसान कस्ता ना यंग कस्ता ज़्यादा एक्सपीरियंस ना दे देगा ज़्यादा ना खान दे देगा किताब महदूद है एक्सपीरियंस बस आदम ज़्यादा मुतासिर मुशा बस हम खातिर कस्ता तस्वूर ही माशा कन्फ्यूजन ही तरमशा कि तो ख्याल नहीं कि मसलन कस्ता बरेजी कि तू खूब थिंकर बाशी लाजमी است कि तू बायद सोशलिस्ट बाशी या लेफ्ट थिंकर कस्ता मनीष बाशी این بسیار کلان غلطی است بسیار کٹک کنفیوژن است و غلطی از خاطر ازی است کنفیوژن از خاطر ازی است که امو استدی محدوده نه فکر محدوده بس منیش چرا که دقول دیبیت نمیشه کوشنینگ نمیشه سوال نمیشه چرا که اکسپوژر لیمیتد است بس امی کنفیوژن بریک بلوک مردوا عمر بر کستن تر باقی مومنه اینی کست مسئله است خوش قسمتی از ما بود که تم از من دو مختلف دنیا زندگی کردم ما از یک ملک دیگه سیچرم کست وش کردم دیگرم کست بس برایز ما کست کافی یک بلوک چیزا کست کلیر شد خب ما مطلب نمیخوام پورا تریول خالی بگم دیگه مطلب یک بیکگراند کست شمور دادم که مطلب کست چرا مطلب مردم کست تر سوچ منه که مثلا اگر تو خاص طور پر اونایی که اردو میڈیم آمده که مطلب اگر thinking که مطلب اگر امی intellectual بودو equal بودو تو leftist است اگر تو leftist است بس تو intellectual است دیگه یک confusion دیگه related قدم زی است که شاید بعضی شاعر دوستا شاید اونایی که ناول لکاین شاید کم نام کسته منیش با و او است که مگه برایزی که تو خوب شاعر جوش نی خوب فلسفر جوش نی خوب تینکر تو برایزی لازمی است که تو باید عاشق شنی و عشق تو کسته منیز کسته میدش نه شاید شما شندین دوباره شاعرها کسته زبان شاعرها کسته منی پاکستانی یک اکسپکت دیگه است مثلا یه موضوع علاقه است که مثلا تو گرد جایزی که تو خوب تینکر جوش نی مثلا یک زمان دمانی مغرب کسته اینج کسته خاص طور پر اینج بود که تو بور LSD کنم مثلا کسته تو بورو وید میड بکش مثلا تو یگو نشا کو بیسیکلی ساده گپ کسته نشاور چیزا بکش کی دماغ ته ایکسپینډ نه مثلا تو کوئی دماغای تو ایتر مو اسوسییشن درنه چرکی اونایی که کم برین سیستم را مو فهمه نیورو سیستم را کسته خانده خبره که مثلا کسته برین تو مختلف ایریاش مختلف سنسری والا اسوسییشنز داره مثلا باز اونام که اینا کسته یک جایکی میشه چیزا کسته باز همزو خاطر تو میتونه فول نو آیدیا منو مطلب خلاصه معنی میخوام من دیتیلش برم چرک ټاپیک برو درمشي میتونه ټاپیک ویډیو دیگه واشه که مثلا کم دیتیل تر آدم کسته بگه به هر حال ما خالی میگم که مطلب چن غلط فهمیایی که مردم کسته داره متعلق ازی که مثلا چیز تو خوب تینکر جور منه مثلا تو چیز خوب شاعر جور نه تو چیز خوب ادیب جور نه تو چیز خوب مفکر کسته جور نه خوب فلسفر جور نه خوب ساینسدان جور نه مثال کسته خوب آرتیست جور نه خوب تخلیق کار کسته جور نه به هر حال هر چیز که مطلب شما شوق دارین مطلب ما خالی شما رو میگم که این چیزا کسته بکواس است ساده گپ بخشش باشه دوستایی که اگر از والا بیلیف داره معذرت میخوایم اگر هرت میشه فیلینگ از نکسته او چیز که مطلب تو جور نه و است که تو سیریس بگر آرت کو سیریس بریزو کار کو و تو واقعی خوش داشته باشی جنون کس خوش داشته باشی جنون رو انجوای کنی کار خود و پرکتیس کنی و ماستر زیمزو فیلد و کلاسیکس زیمزو چیزر کسته تو باید بخانی اونار کسته ماستر کنی خود تو از بعد تو از خود کسته گو چیز برو بدر میتونی برین دیگه وقتی که تو مختلف ماسترار خواندی کلاسیکس شیر خواندی چیزا کدی پرکتیس کدی خود تو کوشش کدی دماغ دیگه کریتیو و فلکسیبیلیتی داره گو چیز نو برو بدر نزمنیش کسته ساده گه بستم ایره گو عاشقی پاشقی کسته نه چیزار نمونه و نه لیفت و رایت کسته ای چیزار کسته بریش کسته امپورتنت خو واپس مای دیگه طرفی ټاپیک کسته دیگه همزو خاطر چر که مو مطلب ادیبار که تو میخوانی بازو مفکرار که میخوانی که مطلب تر لیفت لینینگ والا کسته نظریات نوجوانی که آدم متاثر میشه از منیزی کسته باز یک مغالطه دیگه منچ کسته میشه اون مغالطه میشه که انسان خیال نکی تو اگر تعلق تو قد یک سیستم بود و تو خیال کردی مثلا اگر تو کنوینس شدی که مثلا یک سیستم کست بهتر است یک سیستم خوبه بس تو میگه ما کست فالوور امزی سیستم جور شما تر که ما گفتم که مثلا لیفت لینینگ میشی یا مثلا رایت لینینگ کست آدم جور میشی یا فرض مثال اسلامیست والا کست
میشه، یا فر مثال که است قوم پرست جور میشه. به هر حال هر نظریه که مثلا تو که است بنیاد چی میگیری، اگر تو مثلا قد از اون نظریه وفادار شدی و تو قد از اون نظریه که است من خونده نظریه شدی یا خونده از سیستم که تو طرفدار شدی دیگه مثلا که است تو شاید که است تو شاید بهتر شدی، چرا که او سیستم خوبه و چرا که تو پارت از او است، چرا که تو برای اکسپریشن از او میگیش، چرا چیزا نی بس تو خوب است، چرا که سیستم خوبه بس تو خوبی، مطلب خوبی از خود تو قد سیستم که است تعلق میدی و برای امروز که است هر چی کوشش کنی و هر کس که مخالفت قضیه سیستم است پس مخالف است، مخالف معاشره است، دشمن انسانیت است و غیره و غیره است. ما که است از این چیزا چرا که است تیر شدم از خاطر از که است تیر شدم وقتی که ما اینجا مادم وقتی که مختلف چیزا که است میخوان بس فهمیدم که نه، هر سیستم که است از خود یک فلاز داره، هر سیستم از خود خوبی‌ها داره، هر سیستم از خود خامی‌ها داره. هم لفت بعض جای خاص خوب سولوشن داره، مثلا سوشلیست والا سیستم ها که است من جوړ یا کمونیست والا سیستم د بعض سیناریو بعض اکسپکت کار نه، بس بعض جای که است کپیتالیسم بعض جای کار نه دیگه همزو خاطر که است بعض جای که است اسلامی غلام که است بعض جای که است خوب سولوشن داره، تا نه که مثلا تمام شی کرپ باشه تمام فضولیات باشه نه، بعد همزو خاطر که است تو وقتی که نظریات رو میگیری وقتی که تو سیستم رو که است تو توغمنی تو که است باید خود یک سیستم که است انوالو نکنی، وجهش است که تو غلام از جور میشی، یک دفعه تو گرویده از شدی یا تو فالوور از جور شدی دماغای تو بند میشه، تو دیگه آزاد سوچ کدو از خود خوره از دست میدی و تو آزاد نمونی و تو غلام از نظریه جور میشی بغیر از تو خودت محسوس کنی دیگه همزو خاطر که است قابلیتای تو محدود نه در جای از او که است او چیزی که ما ریکمند نور میشه سیستم تینکینگ که تو وقت که یک چیزی که تو توغمنی چرا که اگر تو سیستم تو گرویده شده نه مثلا تو که است گرفتار از شده خلاصه که اگر عاشق از سیستم شده عاشق از نظام شده غلطی میشه که تو د اجزا چنگام شد تو نی او یار نی اجزا غلطه ای جزء غلطه ای جزء غلطه ای جزء غلطه متک مثلا منی اسلامی سیستم شدی مردم که است که مثلا د بنیاد فرقه گرایی مثلا میگه دست بسته یا دست واس که است یا فر مثال چیتی مزان شونه چیتی مزان که است نشنه نه تو مطلب د سر ساده چیزا یا فر مثال که است محرم 40 روز شونه یا که مثلا تو 10 روز میگیری یا مثلا ماتم که است یک روز شونه یا 3 روز شونه تو مطلب د جایزی که تو اور د عنوان یک نظام بنگرنی و تو کنی کدام جای کامیابه کدام جای کس ناکامه تو کس د اجزایش چنگام شی د ریزه چیزا کس تو این ریزه چیز فیکس کردی باز مور فیکس میشه ایش فیکس کردی باز مور فیکس میشه ایش فیکس کردی تو کس فیکس میشه اونمونش کس کټ کټ عالمام غلطی نه باز مردم اخ چرکو نه فعلونه اونام کس پشیم غلطی ارونه که اونا د اجزا چنگام شي د جایزی که تو سیستم کس تینکینگ سیستم تینکینگ کس د منی مدرن کس منی معاشرای جدید کس بسیار کارآمده از لیول شهرداری بگر از لیول اسکول کس بگر د منی بزنس کس تو بگر د منی هیلث سیستم بگر د منی هر فیلد کس مردم کس تیر اپلای نه دیگه ایر کس یک تعلق که دیگه قد چنده سیستم در ما یک ویدیو دیگه جور کن درباره چنده سیستم وقتی که رو پابلش شد تو کن مطلب قد ازی لینک بدین شرکت دیگه همز خاطر ما گفتم چنده سیستم بد نیه او تر کی استعمال شده او تر کی استراکچر شده اونو کس برایز کس غلط دنوان مثال مثلا ما کس مثلا شمار من هیلث سیستم کس سیستم تینکینگ را کس منیش بگم مثلا موم لیدرشپ نه مثلا ما خاطر از لیدرشپ گفتم که منی آزرگو کس قصه لیدرشپ کلو چیزا میگم مو لیدر نداری باز مردم خوب لیدر میداشت مو کس ترنم بودی لیدر زره در لیدر زره نداری از مزاری بعد گو لیدر نواد از فلانی بعد لگو لیدر نواد یک بسیار کټه مسکنسپشن است خاطر ازیست که موس از پشت جزء میگشت نه اور د عنوان یک سیستم کس یک چیز رو تونم بستن منی هیلث سیستم یک چیز ما کلو خوش ماینچ کس ما کس مینگرم کافی منیش کس وی است که فول جونیور آدمارم که امی چارج بودو نه امی لیدر بودو امی کار که تو تاول گو کس مونی نه باز امی سرشته که دازرگیم گامی کار سرشته گریر که متاولش منی باز مو همیشه تاول سرچندنی تاول لیدر منی تاول گو مسفید آدم منی یعنی اینچ کس اونو سیستم رو کس نمونه چرکی نه یاد گرفته چرکی نه منی ملک رم کس می میچلانه شهر رم کس میچلانه اسکول رم میچلانه امو هیلث سیستم کس میچلانه فول جونیور آدم رم کس یک دفعه دست چارج میده بس چرک سینیر آدم هست زیر دست چیکار فول سینیر آدمایی که فرم سال 20 سال 25 سال جای کار کرده یک آدمی که تازه چند ماه ده یا سال شده کار کرده زیر دست زو که بای کار کنه بازو چرک چارج یک است چیزانه بازو که میگه نه خو نمیتونه آدم تازه ماده خو نوکار نمیتونه دیگه وش خو گم نه رایخ گم نه بازو چیکار شو مجبور نه که سوچ کنه
غور کنه فکر کنه بزو میتن گو خوب ایده هم داشته باشه بزور کسته بایر بزو چیکار نه که سینیر کسته اوره راهنمایی نه نمیله کار د زمین بوره نه نمیله کار غلط چونه نه قچ راهنمایی نه قچ گایدنس نه ای ترام ریسپکت پیدا میشه هم تو تور لیدرشپ تو بیلد منی لیدرشپ تو جور منی نو لیدر تو بیلد اگر تو خالی موی سفید میلی خالی سرچندر میلی خو نوجوانای بیچار کو جورت نمیشه اونا چانس ایت ملاو نشته که اونا خود خوره ټیلنت خوره آزمایش کنه آزماو کنه د ریزه لیول که تور نه دی اگر تور د خانه نه دی د لیول خانه تور الاو نه کنی د لیول محله تور الاو نه کنی د لیول مامبره تور الاو نه کنی د لیول یک یونیت کسته تور الاو نه کنی د لیول یک سکول تور الاو نه کنی لیدرشپ زخ بیلد نمیشه دیگه بعض مردم که صرف اپورتونیتی ده اسکول داره دیگه ده حد اسکول که مثلا ناره بیچارگو کم اپورتونیتیز که میلاو میشه که اونا مطلب اسکول بعد منی معاشره که ما دروازه بند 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 ختم شه مو یک بیلد شده مثلا یک امید که اونا د اسکول لیول جوړ شده د مناقصه تمام که است ممر بازم خاطر ما میگم که شما که است باید مثلا ما گوی سیستم رو دارم زم سیستم تینکینگ را گوی لیدرشپ زن چر کی کټه مسئله از رو گوستم مو لیدر نداره خال نه لیدر که است اورنایت گو که است تمام ټیلنت که است قدرتی د منیش که است و دیگه بغیر از اینکه معاشره منیز اینوست کنه بغیر از اینکه موقع بیده بغیر از اینکه برش اپورتونیتیز بغیر از اینکه تربیت چنو خود به خود که است بالمش صلاحیت پیدا نه چانه گو معجزاتی که است و میتونه تمام مسئله زنمو حل کنه ایت نمیشه دیگه اونا که است چیکار ما که است سیستم از نار بسیار خوش ما که چانس میده که تو لیدر جوش نی لیدرشپ کوالیتیز منی تو باه و او چیکار که ما ارگنایزیشن مضبوط نه چرکی نوجوان دیگه انرژیش زیاده هم نو ایدیاز داره بس د غول کانفلیکت ما بس نه ریزولو منه بس تو لیدرشپ صلاحیتام باید نو ایدیاز ما نو چیزا ما بزو ارگنایزیشن که است لیدر کمیت نداره اگه سینیراش موره ناجور میشه ریتایر میشه یا فر مثال بعضیا که است سستی نه کمزوری نه تو فرش بلد فرش لیدرشپ که است ما جاشم لیدر کمیت نیه اما هر کس که پورا نسب لیدرشپ ش تو وایپ اوت کنه بازم که است مانی پولیټیکل سیستم شه خاطر پولیټیکل سیستم کلو لیدر داره دیگه تو هیچ کس هم صدر نم که است 4 سال تور نمیله زیاد 4 سال تورش بیرار تاش دیگه کس بیل که است دجاش دیگه هم خاطر ما میگم که چند سیستم از مو که است یک کټه اپورتونیتی است که نوجوان نسل خورتو بیل در لیول محله انجمن سیستم از مو که است بسیار زبردست د منی مامباره لیول که است منی آزاداری والا چیزا که است شرط که تو نوجوان بیل دیگه نوجوان نسلار بیل نه مطلب اگر فر مثال 6 روزی ماتم است مثال میدم کو 6 تا نوجوان بیل دیگه یک روز یک تاول یک کنه یک روز تاول یک کنه یک روز تاول یک کنه یک اکسپکت تاول یک کنه کلانا بیل کلانا زندگی کده دیگه تو یاد داره دیگه موقع بدین دیگر ریزگور بیل نوجوانار بیل چانس بدین اونا باید و شما اسیست کن راهنمایی کن گایدنس کن بیلن که اونا کست دمونه میدان باید بیل که لیدر جورش نه دیگه لیدرشپ صلاحیتات غول بیلد شنه جورش نه و همی لیول که همی گبار کست ما د لیول پالیټکس هم کست شمور کست مگم د لیول دیگه چیزام کست مگم دیگه لازمی نیست که فر مثال یگو کست کټه یگو کست کټه عالم باشه کست باید یا فر مثال گو دنه کټه فلسفر باشه گو دنه کټه پیسه‌دار باشه گو دنه عجیب باشه یگو کست فر مثال چند صد دنه کتاب لیکای کده باشه ضروری نه بیل نوجوان کست نو فرش بلد کست بس دیگه کار نه دیگه کست کارش کست گایدنس است مطلب ما گفتم که مطلب یک سیستم تینکینگ رکست دمنیزی کست ما دیگه لیول سیستم تینکینگ فر مثال کست بعض اوقات مطلب تو میگنی که بعض شهر کست آبادی شچانه تو میشه ترانسپورت سیستم داره بس تو مثلا ترانسپورت سیستم خود دینوانی دجایزی که بگه یا ترانسپورت یعنی روड مسئله یا اینی روड مسئله یا اینی ایریا کسته مسئله اونگه پورا شهر کسته ترانسپورت سیستم شمیره پورا شهر دینوان یک نظام سوچنه ترانسپورت سیستم دینوان یک نظام کسته سوچنه د بنیاد زو کسته سولوشن بزن شما همی قصر د امستردام شاید شنده باشین و شما میتون گوگل کن سرچ کن مثلا امستردام یک تم ترافیک فول شهر چیزا د ترافیک کوست فول زیاد مشده مردما کسته د بلی روड ترافیک جام مشده مردما گنټه بند مومنده ام فیول در مخورده ام آلودگی مشده هم وقتی مردم کسته زایم شه باز نه چیکار نکی ترافیک را دینوان یک سیستم کسته سوچ منه باز امور کسته نام گیار بریزی کی سولوشن موچزه کنی مدبلین زی روड کسته یک مخصوص راه میلی بلی روڑا کسته که جای بایسکل باشه که مردمانش کسته سیکل کسته چلانده بیتن
و دیگر کست پابلیک ترانسپورت مثل ترین یا تراموی یا بس وری مخصوص راه کست برای جور کنی بس بعض روڈای که ریزه چیزای برایش گاڑی منع نه بالکل گاڑی نره منش تا که مردم پیدل رفته بیتن سایکل والا کست منش کست رفته بیتن تو وقت کینزی علامونه دیگه مردم کست چیکار میکنه یار جای سایکل است بس مردم اکثر مردم کست سایکل کست شروع نه اکثر مردم پابلیک ترانسپورت بس گاڑی استعمال کدو کست فول کست کم کست منی چیزش میشه تو مثلا تو وقتی که د انوان سیستم منی مردم خود انکریج میشه که هلدی چوایسز میگیره سایکل نه صرف کسته هلدی خودون شکسته آلودگی کسته کم مونه هلدی زنارمونه کاست تمام چیز کسته کم مونه پابلیک ترانسپورت هم تر کسته برای مردم کسته اما در کسته مردم مثلا هلد سیستم را کسته مردم حتی که د منی از سیستم تینکینگ اگر شما بورین درباره چیزا کسته شما رو مثالای ملکای از افریقا ما که شما شاید ایران شدین که مثلا قد هیلث ایشوز که اونا داشتن مثلا وبای ایدز مثلا که دماده تو مثلا د بنیاد کمیونیتی لیول هیلث سرویسز که اونا آفر کردن سولوشن کردن ما نمیخوام مطلب کلو اگزمپل بدم برای شما مطلب شما د هر چیز که شما تو کنین از تعلیم نظام بگیر از هیلث بگیر از ترانسپورت بگیر از هاوسینگ بگیر از فایننس بگیر هر چیز که وقتی که تو سیستم تینکینگ نه تو میتونی که استور برایزو ورا حل کنی بریش کسته خو دوباره کسته طرف اول نه گپ کسته مایم کی مثلا کسته د جایزی کی شمو کسته ایتر کنین کی ما کسته لیفت استم یا ما رایت استم یا ما اسلامیست استم دنوان نظام توکن ایچ هزار کسته سیستم دنوان نظام توکن باز مردم گه مولایو پورا گروپ چرکی او مطلب زین شکسته نه غلام یک نظام جور شده او مطلب نظام رکست خوش شماده و چیزاش ده باز امزو خاطر هر چیز که خلاف از نظام بس خلاف جنگ باز دیگه طرف چیز میگه کامونیستا ملحدا مرتدا دیگه خلاصه کسته یا فرض مثال طرف کسته پیسه پرستا مثلا کپیتالیستا یا فرض مثال دیگه طرف کامونیستا کسته تو مثلا اینی چیز کسته غلط است تو کسته باید هر سیستم رکسته تو دنوان یک نظام سوچ کنی و تو در لیول نظام لیول کسته توخ کنی که یار ما تمامی چیز را چطور برایز ما میتون از منیزی گو چیز مو بگیری برای سولوشن خو میه گو چیز مو یاد دادم میتون از منیزی کو سولوشن مو گرفته میتونی و از منیزی کسته مو چیز مسئله کسته دبرایشی حل میتونی دیگه دوباره آمادم مثلا اگر مو چندر دنوان یک نظام میگیری بس مو میتونی کسته در برایز دیبیت کنی بس مو بگی که مو مطلب چطور فایدهش استعمال میتونی اگر نه ور مو دنوان نظام تو نه کنی نه بس مو میتونی کسته دنوان کچرای صاحب دور کسته ریجکت کنی یک چیز دیگه مثلا درباره کلچر هم کسته وقتی که مثلا ما امزو خاطر مثلا ما کسته زیاتر چیزان بعضی دوستا شاید تر تصور نکرد ما خلاف کلچر ازرگیستم یا ما مثلا هر کس کی مورا کلچر ازرگیر مناو نه چیزان ما نه ای وقت چیز است نقصانی وقت است یا مطلب زیای وقت است زیای انرژی است یا فرض زیای ریسورسز است یا غلط انفارمیشن نه مقصد از منی است هر کس کی هر کار هر لیول که مونه او قابل تعریف است او کسته چیز است ما خالی میخواستم بگم که تو که مطلب شما غلام از چیزانش نه که فرض کسته باز مردم که استن اینی لونگی بز نشان از مست بازار کس که لونگی است بز از موست بازار کس که نشت بز مونی مثلا اگر اینی ټوپی از موست تو مطلب او چرکی میراث از موست خاطر تو باید دیستینکشن کنی میراث خور باید تو نگاه کنی میراث خود تو باید پروموت کنی او اسی آیدنتیتی تسته لیکن او کسته موجوده دنیا موجوده وقت مسائل مرکز حل نمیتن برای زو کسته تو باید یک اتیتیود اڈاپٹ کنی یک سوچ بدی یک لیول تhinking بدی واحد طریقه اینمی طریقه است که مطلب مو میتونی مسائل کردن کافی ما اگر از بور بزبله ټاپک کسته برو بدرم شم ویډیو هم کسته کافی لینک ته شي یا لیدا ټاپک ما سپیشم برش ډیسکس کوم ان شاء الله کسته د منی دیگه ویډیو کسته بریزی مزید کسته د بارش کوم ما خالی انج می خاص می اشاره کن تشکر دوست